مقامات روسیه رسما تصدیق کردند که روز 9 می اینترنت موبیلی در شهر مسکو پرره محدود کرده می شود. وزارت رشد رقمی روسیه در خبرنامه نوشت با مقصد تامین امنیت چهاربینی‌های ایدانه دسترسی به اینترنت موبیلی و ارسال پیامک یا SMS در مسکو موقتا محدود کرده می شود. در اطلاعیه رسمی همچنین تاکید شده است که در صورت پیدا شدن تهدیدها در پایتخت روسیه روزهای 7 و 8 می نیز ممکن است اینترنت به طور فوری محدود کرده شود. شرکت‌های علاقه هنوز از 4 می به مشتریان در شهرهای مسکو و سنت پترزبورگ هشدار داده بودند که از 5 تا 9 می ممکن است ارتباط موبیلی محدود شود. وزارت دفاع روسیه روز 4 می از آتشبس یک جانبه برای روزهای 8 و 9 می خبر داد. پرزیدنت اوکراین ولادیمیر زلنسکی مهلت آتشبس را 6 می تعیین کرد که به گفته کیف از جانب روسیه نقض شد. شب 7 می روسیه مورد حمله گسترده پهپادها قرار گرفت. وزارت دفاع روسیه خبر داد که 347 پهپاد اوکراینی نابود کرده شدند. با گفته شهردار مسکو سرگئی سابیان، نیروهای مدافع هوایی در بالای مسکو بیش از 20 پهپاد را سرنگون کردند.